بسم الله الرحمن الرحیم. خلافت اسلامی، امام مهدی و حضرت عیسی علیه السلام. آمدن حضرت امام مهدی یکی از علایم قیامت است، چنانچه حضرت محمد صلی الله علیه و سلم می فرماید اگر یک روز هم از این دنیا باقی مانده باشد، الله جل جلاله آن روز را طولانی ساخته تا اینکه او، یعنی الله جل جلاله، یک مرد را از فامیل من که نام او هم نام من و نام پدر او هم نام پدر من بفرستد و او جهان مملو از خطاکاری و بی‌عدالتی را مملو از عدالت و انصاف بسازد. حدیث 4282 و 4283 سنن ابی داود. چندین مرد در گذشته دعوا نمودند که حضرت امام مهدی هستند که یکی از آنها محمد بن تمرات بود، حال آنکه یکی از آنها هم مهدی واقعی نبوده اند و نه مشخصات را داشته اند که حضرت محمد صلی الله علیه و سلم تعریف نموده است. و بسیاری از مردم نیز از مهدی با وجود چندین حدیث صحیح انکار می کنند که از الله جل جلاله برایشان هدایت می خواهیم. وقتی موضوع از مهدی در میان می آید، در ذهن هر مسلمان مسئله خلافت اسلامی خطور می کند، چون حضرت امام مهدی خلافت اسلامی را دوباره برپا خواهد نمود. خلافت اسلامی چیست؟ در زبان ساده، خلافت اسلامی عبارت از سیستم سیاسی حکومتداری است که در تمام مسائل الله جل جلاله و اوامر او را از همه بالاتر می‌داند. حال میاییم به این که کیها خلافت را و چرا خلافت را از بین بردند. یهودیان که 2000 سال قبل از بیت المقدس رانده شده بودند، همیشه آرزوی تصرف بیت المقدس را در سر میپروراندند و مطمئن بودند که یک روز این آرزویشان به حقیقت میپیوندد و روزی دوباره امپراتوری حضرت داوود و حضرت سلیمان علیهما السلام را به نفع یهودیان برپا خواهند کرد. یهودیان به این عقیده هستند که عصر طلایی یهود که در آن جهان از اسرائیل یعنی بیت المقدس کنترل شود آمده نیست و برای آن سرسختانه کار می کنند. برای اینکه یهودیان بتوانند یک بار دیگر بیت المقدس را که از آن رانده شده بودند از خود بسازند، خلافت عثمانی ها را باید از بین می بردند. نه تنها خلافت عثمانی، بلکه اصل خلافت را نیز. انگلستان که در آن زمان سیاست ماده پرستی را آغاز کرده بود و تمام سیاست های خیش را مربوط مادیات نموده و دیگر خدا را حاکم و امورات خدا را در سیاست نمیپذیرفت، جاسوسان خیش را به استانبول فرستاده تا بعضی را مهره ساخته و این سیاست ماده‌گرایی یا بیدینی را به آنها تزریق کند تا این مهره ها در زمان حمله نظامی آماده به دست گرفتن حکومت شده و بعد اجنداهای انگلیس را پیاده کنند. یکی از بزرگترین مهره آنها در آن زمان مصطفی کمال بود. در سال 1897 میلادی برای اولین بار حرکت صهیونیسم آغاز شد و صهیونیست ها آماده برآورده شدن آرزوی 2000 ساله خیش شدند. صهیونیست ها اولین کاری که کردند دنبال جمع‌آوری سرمایه شدند. آنها یک مقدار سرمایه بزرگ را توسط سودخوری فعلا بانکداری جمع‌آوری کرده بودند، ولی این سرمایه برای از بین بردن خلافت عثمانی کافی نبود. یک پسر سیاه پوست در افریقای جنوبی بازی می کرد که ناگهان پایش به یک سنگ بزرگ و پردرخششی اصابت کرد. این طفل آن سنگ را نزد فامیل برد، فامیلش آن را نزد کلان قوم و بالاخره نزد دولت رسید و دولت افریقای جنوبی گفت که این یک الماس بزرگ است. حال می رویم به حدیث صحیح مسلم، حدیث 7041 که در آن گفته شده است که زمین برای دجال خزانه های خود را بیرون می کشد. با حادثه این پسر سیاه پوست، انگلیس دانست که الماس زیاد در کجا وجود دارد و زمین خزانه خیش را برای پیروان دجال یعنی صهیونیست ها بیرون کشید. معدن کشی الماس توسط یهودیان که بزرگترین آنها فامیل راتشایلد بود آغاز شد. در سال 1914 به اندازه 5 بیرل الماس از اینجا توسط صهیونیست ها کشیده شد و سرمایه باور نکردنی به دست صهیونیست ها افتاد. صهیونیست ها صاحب سرمایه عظیم بودند
ولی آنقدر مردان جنگی نداشتند که بتوانند خلافت عثمانی را از بین ببرند. بناهن آنها مانند حادثه 11 سپتامبر یک توطئه بزرگ را طرح‌ریزی کردند و در تابستان سال 1914 فرانسیس فردیناند برادرزاده امپراتور آستریا هنگری را به قتل رساندند و روسیه را متهم قرار دادند، مانند حال که در اوکراین توسط غرب کودتا صورت گرفت و سبب جنجال‌های آن روسیه قرار گرفت. این حادثه سبب جنگ جهانی اول شد و هنگری جنگ را با روسیه اعلام کرد. وزیر خارجه انگلیس که یک یهود صهیونیست بود قبل با روسیه معاهده امنیتی امضا کرده بود. جرمنی حالت را دیده طرف هنگری را گرفت. در این میان یک قدرت بزرگ اروپایی که نمیخواست در این جنگ شرکت کند خلیفه عثمانی در آن زمان بود. ولی یک کشتی روسی برای آوردن خلافت عثمانی در جنگ داخل حریم آبی خلافت در باسفورس شد و آنها نیز شامل این جنگ شدند. در 1916 اولین بار جرمنی از تحت البحری استفاده کرد و دنیا را متعجب ساخت. قبل از آن کسی از وجود تحت البحری آگاه نبود و انگلیس بعد از سقوط فرانسه و محاصره توسط تحت البحری های جرمنی کاملا بیچاره معلوم میشد و حال وقتی بود که صهیونیست ها انتظار آن را داشتند. همینطور بعد از جنگ جهانی سوم اسرائیل سلاح‌های را معرفی خواهد کرد که تمام دنیا غافلگیر شود. حال وقتی رسیده بود که پول صحبت می کرد و صهیونیست ها که سرمایه عظیم داشتند نزد دولت انگلیس آمده و گفتند که ما امریکا را که هیچ ارتباطی به این جنگ نداشت در این جنگ دخیل می سازیم. در بدل آن خلافت اسلامی را باید از بین ببرید و انگلیس در حال شکست این را قبول کرد. یهودیان که رسانه‌های امریکا و پولداران امریکایی را مانند مرد پرنفوذ هنری فورد رئیس کمپانی فورد را کنترل می‌کردند از این دو استفاده کرده و امریکا را به نفع انگلیس در جنگ جهانی اول دخیل ساختند. حال که انگلیس از شکست نجات یافته بود جاسوسان خود را به استانبول و عربستان فرستاده تا وعده از بین بردن خلافت را که به یهودیان داده بود عملی کند. در عربستان جاسوسان انگلیس دو مرد را انتخاب کردند. اول شریف حسین که اولاده او حال هم شاهان اردن هستند، کسی که توسط خلیفه استانبول به حیث شریف حجاز مقرر شده بود. جاسوسان انگلیس برای شریف حسین شاهی عرب و 7 میلیون پوند را وعده دادند و شریف حسین با خلافت بغاوت کرده و آزادی اعلام کرد. فرد دوم عبدالعزیز ابن سعود که اولاده او حالا هم شاهان عربستان سعودی هستند بود که آنقدر تأثیر در سیاست آن وقت نداشت. بناهن او در برابر پول کم یعنی معاش ماهانه خود را به انگلیس ها فروخت و بر علیه خلافت بغاوت کرد. در سال 1919 خلافت اسلامی در حال از بین رفتن بود و اردوی انگلیس بیت المقدس را تصرف کردند که یک روز بسیار خوشی برای صهیونیست ها و یهودیان بود. در همین سال بود که اردوی یونان انطالیای ترکیه را فتح کردند و چون ترک ها از نفرت یونانیان نسبت به ترک ها خبر داشتند بسیار وحشت زده شده بودند. اینجا بود که انگلیس مهره ترکی خیش را پیشکش کرده و او را به حیث ناجی ترکیه جلوه دادند و مصطفی کمال به حیث قهرمان همه قهرمانان در ترکیه ظاهر شد. سالی نگذشته بود که مصطفی کمال ترکیه را جمهوری اعلان کرد و خلیفه مانند یک پاپ عیسویت در ترکیه همچنان بدون کدام قدرت اجرایی و سیاسی پا برجا ماند که در سال 1924 جمهوری ترکیه خلافت را کاملا از بین برد. بعد از این که خلافت عثمانی از بین رفت، چون شریف حسین خود را نیز خلیفه اعلان کرده بود و صهیونیست ها چیزی را به نام خلافت اسلامی در جهان نمیخواستند، به عبدالعزیز ابن سعود امر کردند تا شریف حسین را از قدرت دور بسازند که در 6 ماه ابن سعود توانست شریف حسین را از قدرت به دور ساخته و شاهی عربستان سعودی را به وجود آورد.
بعد از آن علمای اسلام بسیار کوشش کردند که خلافت را دوباره برپا سازند. یکی از این نهادها کهنتون الازهر بود که از بین رفتن خلافت و به وجود آمدن دولت‌های شاهی و جمهوری را بدعت خواند و کنفرانسی را خواست که در این کهنتون دایر نماید تا خلافت را دوباره برپا سازند. ولی توسط مهره‌های صهیونیست‌ها موانع ایجاد شد و مسلمانان موفق به وجود آوردن خلافت نشدند و این بدعت تا حال ادامه دارد. صهیونیست‌ها می‌خواهند که امپراتوری حضرت داوود و حضرت سلیمان علیهما السلام را برای یهودیان برپا کنند و این را دور طلایی یهودیان می‌دانند، ولی متاسفانه آنها فریب دجال را خورده‌اند. آیا اسرائیل ابرقدرت می شود و آیا ادامه پیدا می کند؟ بله، اسرائیل در صدد جنگ جهانی سوم و سقوط پول کاغذی است تا قدرت‌های جهانی یکی دیگر را از بین برده و اسرائیل به حیث یگانه قدرت جهانی باقی مانده و کنترل پول دیجیتالی اسرائیلی را به دست بگیرد. و نه خیر، این امپراتوری دوام نمی کند، چون اینجاست که حضرت امام مهدی و حضرت عیسی علیه السلام آمده و امپراتوری اسرائیلی را از بین خواهد برد و خلافت اسلامی دوباره برپا می شود. هیچ کس وقت دقیق این وقایع آینده را نمی داند، ولی طوری که معلوم می شود بسیار دور نخواهد بود. کسانی که قبول ندارند و می گویند این همه برای ما قبلا گفته نشده است، فقط منتظر باشید و ببینید که در جهان اسلام چه اتفاقات دیگری می بینید و اسرائیل چه توطئه های دیگر را مانند حادثه 11 سپتامبر طرح‌ریزی می کند. یکی از علایم آمدن حضرت امام مهدی خشک شدن بحیره تیبریاس یا سی آف گلیلی است که در حال خشک شدن است. حضرت امام مهدی از مدینه می آید به مکه و مردم او را مجبور به قبول کردن خلافت می کنند. در کعبه بین حجر الاسود و مقام ابراهیم علیه السلام ایستاده شده بیعت مردم را قبول کرده و آن وقت می گوید که من مهدی هستم. این وقت است که ما می دانیم مهدی ظهور کرده است. یک اردو علیه مهدی از شام حرکت می کند تا حضرت مهدی را از بین ببرند، ولی زمین چاک شده و این اردو را غرق می کند و این نشانه بزرگترین همه نشانه هاست که همه مردم خواهند دانست که همین مرد حضرت مهدی است. و بعدا اردوی دیگری از قبیله کلب علیه او برمی خیزد که توسط او و همراهانش شکست می خورند. بعد از ظهور حضرت امام مهدی دجال بالای او حمله می کند و در دمشق سوریه می باشد که امام مهدی در داخل مسجد و دجال در بیرون مسجد و یهودی ها در حالت خوشی می باشند و می گویند مهدی را محاصره کردیم و دیگر راه فرار ندارد. اینجاست که تاریخ تکرار می شود، همانندی که فرعونیان خوشی می کردند زمانی که فرعونیان حضرت موسی علیه السلام را تا دریای نیل تعقیب کرده بودند و خوشی می کردند که موسی علیه السلام دیگر راه فرار ندارد، ولی خداوند جل جلاله دریا را برای او باز کرد و فرعون را غرق کرد. یک بار دیگر مانند حادثه نجات موسی علیه السلام، حضرت عیسی علیه السلام دستانش بالای بالهای دو فرشته از آسمان برای نجات حضرت امام مهدی می آید. حضرت امام مهدی از حضرت عیسی علیه السلام خواهش می کند که نماز را امامت کند، ولی حضرت عیسی علیه السلام می گوید خودت امام هستی و خودت امامت کن. بعد از نماز حضرت عیسی علیه السلام دجال را می کشد و اردوی خراسان می رسد و یهودیان را چنان می کشند که حتی سنگ ها خواهند گفت که ای مسلم، یهودی در پشت من پنهان شده، بیا و او را بکش و الله جل جلاله بهتر.